سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بریم ویدیوهای ترسناک امشب رو با هم ببینیم. من مانا هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیو دیگه. این ویدیو از شخصی به نام توری هستش. اون همیشه بچه‌ای بوده که مرده‌ها رو می‌دیده. یه روز مادرشون رو پیش یک جادوگر میبره و فکر میکنه که اون میتونه کمکش کنه. حالا بیاید نگاه کنیم از دوربین مداربسته خونشون چی ثبت شده. این فیلم امنیتی نشون میده که اون وارد خونشون میشه. یه سایه تاریک و عجیب از پشت سر اونو دنبال میکنه. این کار برای ردید و مادرش معتقدن که جادوگر در اون زمان اونو نفرین کرده. خیلی‌ها فکر میکنن این ممکنه یه وابستگی معنوی باشه که اون همیشه اون رو نزدیک خودش احساس میکنه. بعضیا میگن شاید واقعا جادوگر اونقدر قوی نبوده که بتونه این موجودات رو از این شخص دور کنه. نظر شما چیه؟ این ویدیو از یک کاربر تیک تاک به نام سودا ونگو هستش. این حساب کاربری به ندرت فعاله. اونا فقط چند اسلاید ساده از مکانایی که به اونجا سفر کردند و منتشر کرده و مطلقاً هیچ چیزی که مربوط به ماورالطبیعه باشه نداره. با این حال دیروز در 16 جولای 2026 اونا یه فیلم بسیار نگران کننده رو که توسط دوربین امنیتی داخلیشون در نیمه شب گرفته شده آپلود کردن. بریم ببینیم. دوستان نگاه کنید، اینجا دوربین قشنگ اون اورب رو تشخیص میده و میاد حرکت میکنه به سمتش و بعد انگار یه انعکاس توی ماگروفر دیده میشه، درست زمانی که گوی دوم یا همون اورب دوم روی صفحه نمایش ظاهر میشه و به وضوح یک انسان نما دیده میشه. وقتی که بزرگ نمایی میکنیم و کنتراست رو افزایش میدیم قشنگ شکل یک انسان دیده میشه که انگار درست توی همونجا توی تاریکی ایستاده. اتاق نشیمن کاملا خالیه و این اتفاق دقیقا ساعت 4 صبح رخ داده. این ویدیو از شخصی به نام خوزه آندرس هست. این فیلم از یک دوربین امنیتی گرفته شده که یک کارگری در حال رفتن به خونش بعد از پایان شیفتش بوده. دوربین درست توی همون نقطه قرار گرفته و تونسته اتفاقات بعدی رو ثبت کنه. بریم ببینیم. بچه‌ها دیدین چی شد؟ کارگر قسم میخوره که توی این مسیر اصلا با کسی برخورد نکرده، اما صدای یه نفر رو کنار گوشش شنیده. حالا گفته شده توی اطلاعات این ویدیو که این شخص برمیگرده به خاطر اون صدایی که میشنوه، اما توی دوربین خیلی مشخص نیست که برمیگرده.
فیلم دوربین امنیتی رو که وقتی که بررسی میکنه میفهمه چه اتفاقی افتاده به خاطر شنیدن همون صدا. حالا نظر شما چیه؟ آیا چیزی که اینجا میبینیم فقط مقداری گرد و غبار معلق تو هواست یا اینکه اون واقعا با نوعی روح که سعی در برقراری ارتباط با اون داره روبرو شده؟ نظر خودتون رو کامنت کنید. از این خانم قبلا براتون ویدیو گذاشتم. این خانم در اوهایو زندگی میکنه و اسمش هباست، ولی نام کاربریش فرق میکنه. هبا یه روانشناسه و در واقع بعضی وقتا فعال هم میگیره، اما گذشته از حرفش اخیرا ادعاهای بسیار نگران کننده میکنه. اون میگه دائما یه موجود تغییر شکل دهنده اون رو دنبال میکنه. اون چند بار سعی کرده که یه موجود رو با دوربین به تصویر بکشه، اما متاسفانه خیلی موفق نمیشه و معمولا فیلماش بی‌کیفیت و بی‌نتیجه است. اون که مصمم بوده بالاخره مدرک محکم پیدا کنه، یه دوربین دید در شب رو به حیات خلوتشون میذاره. Now and then my camera actually captures something. Now y'all saw that what flew over into the next yard. Now watch what happens next. So the camera detected motion. Here comes two orbs. Now in the beginning of the video y'all saw what flew over there. Now watch what comes back. When I tell y'all that I am seeing creatures, I am seeing galactic creatures, ETs. Now, here it comes. Y'all see it, right? I'm thinking it's a fairy. It's some sort of strange light. Come on now. How, y'all, if that wasn't a shapeshifter, let me know, y'all. Shapeshifters are based. گفته شده که این یک تغییر شکل دهنده یا دگرپیکره. دگرپیکرها اکثرا ارواحی هستن که میتونن به این دنیا برگردن و تغییر شکل بدن. البته این نظر من نیست، کسی که این ویدیو رو آپلود کرده نظرش بوده. به نظرتون چی بود که اینجوری تغییر شکل داد؟ اگر با دقت نگاه کرده باشید دقیقاً 2 بار این اتفاق میفته. توی همون ابتدای کلیپ به نظر نمیرسه اتفاق خاصی رخ بده جز 2 تا حشره که انگار با هماهنگی کاملا غیر طبیعی پرواز میکنن که خود به خودش عجیبه، شبیه حشره نبودن. اما اگر به درخت‌ها در انتهای تصویر نگاه کنید به وضوح یک گویه درخشان رو میشه دید که الگوی بسیار عمدی و عجیبی داره. ما این چشمای درخشان رو داریم میبینیم که درست پشت یک تنه درخت ضخیم حرکت میکنه، اما وقتی موجود لحظاتی بعد از اون طرف بیرون میاد به جای یه چشم 2 چشم درخشان دیده میشه و به نظر میرسه شکل فیزیکی اون به شکل متمایز یک گوزن تغییر شکل میده. چیزی که اینو عجیب تر میکنه اتفاقیه که بعداً میفته. اگر به ساعت دوربین نگاه کنید زمان همچنان به طور مداوم در حال گذره. تنها چند لحظه بعد دوباره همون موجود دوباره به همون شکل، اول به شکل یک گویه درخشان و بعد تبدیل میشه به یک گوزن. ما باید در اینجا اعتراف کنیم که خیلی‌ها میگن این تغییر عجیب و غریب صرفاً یک خطای دوربین یا نقص در حسگر دید در شبه که با تاریکی سازگار میشه. اما شما بگید واقعا این گویه درخشان و ظهور فوری اون به عنوان یک حیوان کاملا شکل گرفته با 2 تا چشم درخشان، اونم نه یه بار 2 بار پشت سر هم، میتونه خطای دوربین باشه؟ یه تیک تاکر به نام کافی کریزدی ویدیویی تکان دهنده رو پس از اینکه متوجه شد سگش توی اتاق نشیمن به طور غیر معمولی هوشیاره و به یه جا خیره شده به اشتراک گذاشت. حیوان بارها و بارها احساس میکرد توی همون نزدیکی یه چیزی کمین کرده. اون کنجکاو و مضطرب میشه و تصمیم میگیره دوربین رو بچرخونه به همون سمتی که اون سگ داره نگاه میکنه. What the hell is in the window? Caitlin, do you see that? Come here, look in the window. What is this? What is that? I don't know. همونطور که دارید میبینید یه چهره رنگ پریده و در هم رفته از پشت پنجره مستقیما داره به داخل خونه خیره میشه. سر شبح مانندش به طرز عجیبی پشت شیشه بی حرکت مونده در حالی که بقیه بدنش کاملا در تاریکی فرو رفته. همونطور که دوربین نزدیکتر میشه
اون چهره شوم حتی نگاهش رو هم بر نمیگردونه. انگار تمام مدت در سکوت اتاق داشته اونا رو تماشا میکرده. What the hell is in the window? What? Caitlin, do you see that? Come here, look in the window. What is this? What the? What is that? I don't know. خیلی گفتن شاید این انعکاس یه وسیله از داخل اتاقه که روی شیشه افتاده. خیلی گفتن این شبیه سر انسانه و ممکنه یه موجود ماورایی باشه. آیا این صرفاً یک توهم وحشتناکه یا واقعاً انعکاس یکی از وسیله‌های توی خونه است؟ نظرتو برام کامنت کن. دوستان کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و برای حمایت از من دکمه هایپ رو هم بزنید. ممنونم. اگر یادتون باشه از این آقا براتون قبلا ویدیو گذاشتم. این آقا به نام جک هستش که توی تیک تاک ویدیوهایی رو در رابطه با خونش میذاره. اون وسایل قدیمی و عتیقه زیادی داخل خونش داره. به خاطر همین هست که انگار خونش داره تسخیر میشه. از اونجایی که این آقا عمیقاً به مسائل ماورطبیعه علاقه‌منده، مرتباً به مکان‌های شناخته شده جن زده در سراسر بریتانیا میره و داستان‌های تاریک پشت پرده اونجا رو توضیح میده. اخیراً جای ویدیویی جدید منتشر کرده که نشون میده فعالیت ارواح خبیثه توی خونش به شدت افزایش پیدا کرده. A long time now, since about 7 o'clock. I've not managed to catch it yet. You knocking on my front door? You can see through the glass as well, so it's a good angle to have. If you're there, knock. Shh. Whoa. Whoa. What do you want? What do you want? You can hear this, right? I'm not going insane. There's something knocking on my door. Check the living room. What do you want? What is that noise? What do you want? Turn the light on. Hello? Hello? I can hear you. Why do you just do this every now and then? What is it you want? Whoa. Oh my god. Shit. Leave my stuff alone. You're used to it, aren't you, I suppose? Honestly, stuff like this, even though you do get used to it to a degree, I am shaking like a bloody leaf. And I've gone quite lightheaded as well. همه چیز از اونجا شروع میشه که جک یک صدای ضربه یا مشخصی رو از در خونش میشنوه. با یک نگاه دقیق به وضوح میتونید ببینید که از پشت شیشه یک شبح میاد به سرعت رد میشه. وقتی اون میره اونجا رو نگاه میکنه هیچ چیزی رو بیرون نمیبینه. در پاسخ یک صدای انفجار مهیب و ناگهانی به در میخوره و اون رو به وضوح از جا میپرونه. اون به سرعت به سمت در میره و اون رو کامل باز میکنه، اما فضای بیرون کاملا خالیه. اون بلافاصله به داخل خونه میره و همین که به اتاق نشیمن میرسه صدای چند ضربه ممتد و صداهای عجیب و غیر قابل توضیح توی فضا میپیچه. یه دفعه حفاظ فلزی شومینه به طور ناگهانی و خود به خود
به زمین پرتاب. جک به سمت اون توری فلزی میره، اونو بلند میکنه و بررسی میکنه. وقتی که فیلم رو با دقت نگاه کنیم هیچ نخ، سیم یا قلاب ماهیگیری پنهانی متصل به قاب فلزی نیستش. بلافاصله بعد از این اختلال فیزیکی جک احساس میکنه که سرگیجه شدیدی داره و معمولا خودتون دیدید جستجوگرایی که وارد مکانهای متروکه میشن اغلب سرشون درد میگیره، انگار اون موجودات انرژیشون رو میگیرن. 2 نفر با استفاده از چراغ قوه توی تاریکی و میون زمین‌های پوشیده از برف شروع به حرکت میکنن. همه چیز آروم و ساکته، درست همون چیزی که از یک پیاده‌روی شبانه توی طبیعت برفی انتظار میره. اما همونطور که دارن توی برف راه میرن یه چیزی سکوت اطراف رو میشکنه. اون موقع است که اونا شروع به شنیدن صداهای عجیب و غریب میکنن که انگار از یک جای دور میاد. صدا در ابتدا به سختی شنیده میشه، مثل زمزمه هایی که کاملا نمیشه تشخیص داد که چیه، ولی درست از تاریکی دوردست بین برف شنیده میشه. این زوج جلوتر میرن و صداها واضح‌تر میشه، انگار صدای چند تا مرد که یک ریتم عجیبی رو دنبال میکنن با هم انگار دارن یه چیزی میخونن شنیده میشه. صداها فقط قوی و شدیدتر میشه. خیلی قسم خوردن که میتونن تشخیص بدن یه صدای شبیه به صدای ضربه و یک رژه نظامی خاصی رو دارن میشنون. حالا خودتون گوش بدید و ببینید که واقعا چه اتفاقی داره میفته. I don't know where it's coming from. I genuinely, like, what is this? It just keeps going. What the fuck? ناگهان این صداها اونقدر بلند میشه که کل صحنه کاملا وحشتناک میشه. طبق گفته کسی که این فیلم رو گرفته دقیقا همون موقع بوده که یک چیزی درست جلوی چشمشون ظاهر میشه. It just keeps going. What the fuck? Oh my god! این ویدیو همینجا قطع میشه، اما هر کسی که این ویدیو رو منتشر کرده میگه که با تمام سرعت ممکنه از اونجا فرار کرده و طبق غریزش عمل کرده. واقعا عجیبه اینکه طبق گفته خودشون به محض اینکه تصمیم به فرار گرفتن اون صداها کاملا متوقف شده. چیزی که واقعا چندش‌آوره اینه که شما هیچ چیزی رو به طور واضح نمیبینید، فقط این صداهاست که میشنوید. خیلی از بینندگان گفتن که ممکنه سربازایی که قبلا اینجا می‌جنگیدن و زمانی که زنده بودن اینجا رژه میرفتن و سرودهای جنگی میخوندن، الان ارواحشون اینجا هستش و داره دوباره همون کارا رو تکرار میکنه. حالا نمیدونم واقعیه یا نه، ولی نظرتون برام مهمه. آیا واقعا این اشباح اون سربازای جنگیه؟ این ویدیو از شخصی به نام کارول لیان هست. اون وقتی که داشته رانندگی میکرده توی شب یه صدای وحشتناکی رو توی یک جاده متروکه که با جنگلی انبوه احاطه شده بوده میشنوه. ولی به غیر از این شخص یه نفر دیگه هم تو ماشین بوده که متوجه یه موجودی توی اون جنگل میشه. اون به اندازه کافی سرعتش رو کم میکنه تا ببینی که واقعا چی بیرون از ماشین داره دیده میشه، ولی از ماشین پیاده نمیشه. بریم ببینیم. Nana, what is that? در آن سوی جاده به نظر میرسه یه پیکر بلندقامت و سیاه رنگ در پشت یک درخت بزرگ ایستاده. بدن باریک اون شبیه به انسان هستش، اما ویژگی‌های قابل تشخیصی توی اون دیده نمیشه. اون حضور مرموز هنگام عبور وسیله نقلیه به طور غیر طبیعی بی حرکت میمونه، تا حدی که انگار اونجا کمین کرده و داره جاده رو تماشا میکنه. کارولی میگه اونا بلافاصله بدون که به عقب نگاه کنن اونجا رو ترک کردن.
شاید اون شکل سیاه صرفاً یک شاخه شکسته یا یک سایه‌ای که از روی درخت روی اونجا افتاده هستش. بعضی گفتن شاید یک شخص معمولی اونجا ایستاده، اما به نظر میرسه که از انسان خیلی قد بلندتر هستش. به نظرت مثلا این ممکنه که توی یک جاده تاریک یه انسان پیش یه درخت اینجا وایسه و هیچ جزئیاتی هم ازش معلوم نباشه؟ سلنا توی یک ساختمانی تنها بوده. اون یک صدای خیلی ترسناک رو به اشتراک میذاره. در حالی که پشت میزش نشسته بوده، احساس میکنه که کسی مخفیانه از راهروی مجاور داشته تماشاش میکرده. سلنا که نمیتونسته از این احساس شوم، دست بردار گوشیش رو به سمت درگاه دوردست میگیره و به آرومی روی اون زوم میکنه. اون متوجه میشه که اصلا تنها نبوده. بریم ببینیم. لبه درگاه دوردست یه چیز شبیه به یک چهره رنگ پریده و شبح مانند به چشم میخوره. فقط قسمتی از سرش قابل مشاهده است. به طور غیر بی حرکت مونده و درست از طریق دریچه باریک شیشه داره تماشا میکنه. اون چهره مرموز چند ثانیه اونجا میمونه، اما قبل از پایان ضبط یه دفعه پشت دیوار عقب نشینی میکنه و از نظر ناپدید میشه. شاید سلنا ناخودآگاه صدای شخص دیگه ای رو که سعی در ترسوندن اون داشته توی راه رو ثبت کرده. از این زاویه صورتش خیلی شبیه انسانه، اما قرار نبوده توی اون تایم کسی اونجا باشه. ولی به نظرتون یه آدمه یا یک شبح شومه که اون طرف ایستاده و داره این رو تماشا میکنه؟ مردی به نام برد از ایالات متحده یک حساب کاربری فعال در تیک تاک داره. برد مدتیه که با فعالیت‌های ماورطبیعی فوق‌العاده شدیدی توی خونش دست و پنجه نرم میکنه. در طول ماه‌ها اون موفق شده شواهد قانع کننده زیادی از فعالیت‌های ارواح خبیثه و سایه‌های باقی مونده به دست بیاره. همونطوری که دارید میبینید از این خونه براتون ویدیو گذاشتم. حالا این بار یه ویدیوی جدید آپلود کرده و اون رو برای ما به اشتراک گذاشته. بریم ببینیم. ویدیو با فیلمبرداری برد توی اتاق خواب تاریکش شروع میشه، جایی که میتونید به وضوح یه سایه تاریک و بلند رو ببینید که توی تاریکی انگار اونجا ایستاده. برد چراغ اتاق نشیمن رو روشن میکنه و در یک چشم به هم زدن یه شخص انگار اونجا ایستاده بوده که کاملا ناپدید میشه. حالا خیلی از افراد بدبین میگن که این یک حقه ویدیویی زیرکانه هستش. وقتی که فیلم رو با دقت نگاه کنید اصلا اینطوری نیست. وقتی که فیلم رو فریم به فریم آهسته می‌کنیم و لحظه دقیق روشنایی رو تجزیه و تحلیل می‌کنیم، همه چیز توی اتاق کاملا تراز هستش و مطلقاً هیچ تغییری که نشان دهنده یک کات دوربین باشه وجود نداره. چیزی که این موضوع رو نگران کننده تر می‌کنه اینه که دقیقاً همین موجود تاریک در چندین ویدیوی قبلی برد ظاهر شده و انگار این یک کابوس تکراری هست برای برد. یکی از کاربران تیک تاک به نام لنی سی جی مجموعی از صداهای ضبط شده وحشتناک رو به اشتراک میذاره. گفته میشه که از 15 ژوئن در اتاق خوابش این اتفاقات شروع شده. اون ادعا میکنه که تازه از یک چرت 4 ساعته بیدار شده و صداهای ضربه بی‌دلیل از جایی که اون طرف خونش هست به گوشش میرسه. از اونجایی که این توی خونه تنهاست توی رخت خوابش میمونه و گوشیش رو به سمت راهروی تاریک میگیره. همونطور که داره به ضبط ادامه میده انگار یه سایه که شبیه به یک چهره رنگ پریده یک انسانه توی اون رو دیده میشه. به نظر میرسه یه موجودی پشت چارچوب در پنهان شده و داره به داخل اتاق خواب نگاه میکنه. موهای تیرش انگار دور سرش رو گرفته
و به طور غیر طبیعی بی حرکت مونده و در سکوت از راهرو داره اون رو تماشا میکنه. هیچ جسمی به وضوح در زیر اون دیده نمیشه. چند ثانیه بعد چهره شبح مانند به آرومی پشت دیوار عقب نشینی میکنه و ناپدید میشه و درگاه رو کاملا خالی میذاره. دو روز بعد از این ویدیوی آزاردهنده یه ویدیوی دیگه آپلود میکنه این شخص. در حالی که در نزدیک آشپزخانه ایستاده بوده متوجه یه صدای ناهنجار میشه که از اتاق مجاورش داشته میومده. اون که هنوز از اون چه که تو چند روز پیش ثبت کرده و شوکه بود این ویدیو رو میگیره. بریم ببینیم. قبل از بسته شدن در انگار در به آرومی باز میشه، با اینکه هیچکس اون نزدیکی نایستاده. اون وارد اون کمد دیواری میشه که درش باز میشه و اونجا رو جستجو میکنه، اما چیز خاصی پیدا نمیکنه. فقط یک اتاق خالی و کاملا بی‌نظم و آشفته دیده میشه. Empty room left in complete disorder. According به گفته اون شخص این فعالیت‌ها انقدر غیرقابل توضیح و نگران کننده میشه که اون در نهایت میره به خونه قدیمی خودش و اینجا رو ترک میکنه. اما در 22 ژوئن توی همون خونه قدیمیش یک اتفاق میافته و اون رو ثبت میکنه و با اون به اشتراک میذاره. ببینید. yes. Mom, where were you? Why didn't you save me? به نظر میرسه یه هیکل قد بلند و انسان نما اونجا ایستاده و داره سرک میکشه. گفته شده که این بیرون پنجره است ولی به نظر من داخل خونه هستش. اون انگار داره فقط این خانم رو نگاه میکنه و فعلا معلوم نیست که قصدش چی. آیا قراره این خانم رو تسخیر کنه یا نه؟ به نظرتون این موجود چیه؟ این ویدیو از یک منبع ناشناخته میاد و ادعا میشه که این فیلم خاص بعد از انتشار اولیه عمدن از اینترنت حذف میشه. این ویدیو مردی رو نشون میده که 4 ساعت صرف مستندسازی این ویدیو کرده و قانع کننده ترین شواهد حیات فرازمینی ها رو داره ثابت میکنه با دوربینی که اونجا داشته و از اونجا فیلم گرفته. این مجموعه خیلی طولانی ولی فقط چند دقیقه‌ش رو قراره اینجا با هم دیگه ببینیم و تمام چیزایی که ضبط کرده واقعی به نظر میرسه. حالا بیایید با هم بریم ببینیم. Amigos, trae algo en la mano. Pero no se deja ver. Se esconde. No mames. Miren. Me está viendo, amigos, me está viendo. Espérame. Venga tu madre. Miren. Ahí está Eliseo. Te estoy desviando la luz de la lámpara, mijo. Mijo, si lo que quiero es acercarme, mijo. ¿Quién eres? ¿Qué eres?
está observando. Me está observando, amigos. Me está observando. Me está observando. Véanlo. Tiene unas perras manonas, amigos, y está grande. همطور که مرد شب هنگام در اعماق جنگل مشغول ضبط صدا بوده، در تاریکی دوردستی هیکل انسان نمای سفید و خشن رو میشه دید. این فیگور اصلا شبیه انسان یا آدم معمولی نیستش. حرکاتش خیلی عجیب و غریب و غیر طبیعیه. درست همون لحظه است که متوجه میشه کسی زیر نظرش داره و به سرعت میاد پشت بوته‌ها پنهان میشه. مرد شجاعانه به جستجوی خودش در امتداد درخت ادامه میده تا اینکه دوباره اون موجود رو میبینه. این بار فقط در دوردست ایستاده و ساکت داره انگار اونو تماشا میکنه و پوستش خیلی رنگ پریده است و نمیشه گفت که شبیه آدمه و بالاخره شروع به دور شدن میکنه، اما تمام مدت انگار یه ارتباط چشمی بیوقفه‌ای با مرد برقرار میکنه. بعد از اینکه برای مدت کوتاهی مشه دوباره ظاهر میشه و خیلی نزدیکتر از قبل به دوربین نزدیک میشه. وقتی که مکس میکنیم و روی این نما زوم میکنیم به وضوح چهره موجود رو میشه تشخیص داد و قطعاً مشخص میشه که اصلاً انسان نیست. قبل از اینکه بالاخره پشت بوته‌ها سر بخوره و ناپدید بشه به یه شکل خشک و تقریباً رباتیکی حرکت میکنه. دوستان این ویدیو به پایان رسید. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. خدا نگهدار.